دستورات شرطی. همونطور که قبلا هم گفتم گاهی اوقات لازمه که شرط یا شرطهایی برقرار باشه تا بعد دستورات مورد نظر رو اجرا کنید. مثلا فایل رو میخوای از سایتی دانلود کنی، باید حتما عضو اون سایت باشی. یا میخوای توی انجمنهای گفتگوی اون سایت شرکت کنی. و یا اینکه توی برنامه‌ای لازم هستش که همه اعداد ورودی مثبت باشن بعد دستورات مورد نظر اجرا بشه. همه این اگرها رو با دستورات شرطی انجام میدیم. خب ساختارش هم به این شکله که اول کلمه کلید ایف رو میاریم، یه پرانتز هم مقابلش میذاریم و حالا داخل پرانتز شرط مورد نظرمون رو قرار میدیم. این شرط معمولاً با عملگرهای منطقی هم همراه هستش که این عملگرهای منطقی به صورت ترو یا فالس، درست یا نادرست، نتیجه رو برمیگردونه. خب حالا اگر که داخل پرانتزمون شرط برقرار بود، دستورات داخل بدنه ایف اجرا میشه. در غیر این صورت دستورات بعد از ایف اجرا میشه و دیگه دستورات داخل بدنه اجرا نمیشه. خب حالا میخوایم ببینم که این عملگرهای شرطی چیا هستن. عملگرهای شرطی به این شکلن: علامت بزرگتر رو داریم، کوچکتر، نامساوی. من نامساوی رو اینجا اشتباه نوشتم، اول نات بعد مساوی. دو تا مساوی هم برای برقرار بودن دو تا مقدار استفاده میکنیم و بعد هم علامت چی رو داریم؟ علامت بزرگتر مساوی رو داریم و همینطور کوچکتر مساوی. پایین هم دو تا عملگر منطقی دیگر داریم، به این میگیم امپرسند یا اند و زمانی نتیجه ترو یا درست رو به همون برمیگردونه که تمامی شرط ها برقرار باشن. اگر یکی از شرط ها برقرار نباشه نتیجه ترو رو برامون بر نمیگردونه. خب عملگر بعدی عملگر پایپ یا اور هستش. عملگر پایپ یا اور به این شکله که اگر فقط یکی از شرط ها برقرار بود کافیه. یکی از شرط ها که برقرار باشه نتیجه ترو رو برامون برمیگردونه. خب حالا گاهی اوقات لازم هستش که با توجه به شرایط اگر شرطمون برقرار بود یه سری از دستورات اجرا بشن و اگر شرط برقرار نبود یه سری از دستورات دیگه. در این مواقع از ساختار if else استفاده میکنیم. if رو میذاریم، شرط مقابلش و اگر شرط برقرار بود بیا و این دستورات این قسمت رو اجرا کن. اما اگر برقرار نبود میشه در غیر این صورت else و دستورات این قسمت رو برامون اجرا میکنه. حالا من میرم داخل محیط ویژوال تا با یک مثال با هم شرط های if رو بررسی کنیم. توی یک مثال ساده میخوام بررسی کنم که اگر کاربر اون اسم مورد نظر من رو وارد کرد من هم یه پیغام مناسب براش نمایش بدم. خب میخوام یه اسم از کاربر دریافت کنم، پس به یک متغیر رشته‌ای احتیاج دارم. استفاده میکنم استرینگ نیم و مقدار اولیه‌اش رو هم نال میذارم. البته میتونیم مقدار اولیه هم نذاری، بهت ارور نمیده. فقط توی ساختار ترای کش هست که لازمه مقدار اولیه رو بدی. و حالا بعد از این مرحله از کاربر میخوام که مقداری رو وارد کنه. پس باید اول یه دستور نمایش بدم که متوجه بشه من میخوام یه اسم برام وارد کنه. رایت لاین رو میذارم و داخل دابل کوتیشن میذارم پلیز اینتر نیم. لطفاً یه اسم برای من وارد کن. خب دابل کوتیشن انتهایی رو هم میذارم و حالا باید از دستور خوندن استفاده کنم تا کاربر بتونه مقدار رو وارد کنه. پس مقداری که خوندم میخوام داخل متغیر نیم بذارم. نیم رو مساوی دستور خوندن میذارم کنسول و بعد از اینکه کنسول رو انتخاب کردم دات رید لاین رو هم انتخاب میکنم تا مقدار رو از ورودی بگیرم. رید لاین هم خودش مقدارش رو به صورت استرینگ هست، نیم هم استرینگه دیگه، اینجا من تبدیل نوع احتیاج ندارم. خب حالا بعد از این مرحله کاربر مقدار رو دریافت کرده. میخوام بررسی کنم که آیا همون مقداری که از کاربر دریافت کردم همون مقدار مورد نظر من هست یا نه. پس میذارم if name. حالا اگر
بر فرض مساوی با مقدار رضا بود، بیا و یه پیغام نمایش بده یا هر دستور مورد نظر دیگه رو میتونی اینجا استفاده کنی. من یه پیغام نمایش میذارم و فعلا به رضا پیغام سلام رو نمایش میدم. هلو رضا رو تایپ میکنم و بعد هم دابل کوتیشن رو میذارم. خب سیو رو میزنم و میرم و یه دور اجرا میگیرم. استارت رو کلیک میکنم. خب میگه پلیز اینتر نیم، لطفا یه اسم وارد کن. رضا رو وارد میکنم. میبینی که هلو رضا رو به من نمایش میده. یه دور دیگه اجرا میگیرم و این سری مقدار دیگه ای وارد میکنم. مثلا علی رو وارد میکنم. میبینی که اینتر رو میزنم، هیچ پیغامی رو به من نمایش نمیده چون شرط داخل پرانتز برقرار نیست. دوباره اجرا میزنم. این دفعه مقدار رضا رو با حرف اول بزرگ تایپ میکنم. حرف اولش رو رضا بزرگ میزنم و بقیه رو حرف کوچیک وارد میکنم. اینتر رو میزنم. میبینی که هیچ پیغامی رو به من نمایش نمیده چون این رضایی که کاربر وارد کرده با حرف اول بزرگه و شرط ما هم با حرف اول کوچیکه. این همون قانون کیس سنسیتیو یعنی حساسیت به حروف بزرگ و کوچیکه. خب برای اینکه به این حروف کوچیک و بزرگ حساس نباشه میتونیم از توابع کمکی استفاده کنیم و تمام حرفایی که کاربر ممکنه با حرف بزرگ وارد کرده باشه رو به حرف کوچیک تبدیل کنیم. باید از تابع تولاور استفاده کنیم به این شکل که من بعد از اینکه مقدارم رو از ورودی دریافت کردم و داخل متغیر نیم گذاشتم، به کمک تولاور نیم رو به حروف کوچیک تبدیل میکنم. پس فقط کافیه که من بیام اینجا اول نیم رو بذارم، نیم رو تایپ میکنم مساویه همون مقدار قبلیش نیم دات حالا تابع تولاور رو پیدا میکنم. میبینی که داخل اینتلیسنس من توابع کمکی زیادی دارم. کنارشون هم علامت مکعب هستش. اگر هر وقت از این توابع خاصی استفاده کنی و دات رو زدی داخل اینتلیسنس، اونهایی که کنارشون مکعب هست بدون که اینها توابع کمکی یا متدهای آماده هستن که میتونی ازشون استفاده کنی و هر کدوم یک کاربردی دارن. خب تولاور رو انتخاب میکنم، پرانتز باز و بسته و سیمیکالون رو میذارم. خب دوباره اجرا رو کلیک میکنم. این دفعه میام و تمامی حروفش رو با حرف بزرگ وارد میکنم. رضا رو با حرف بزرگ وارد میکنم، اینتر میزنم. میبینی که پیغام مورد نظر رو به من نمایش میده. خب این از این مورد. میتونید دیگه حساسیت به حروف کوچیک و بزرگ رو با کمک تولاور بردارید. خب حالا اگر که کاربر مقداری غیر از رضا وارد کرد چیکار کنیم؟ میخوایم دستور نمایش دیگه‌ای برای مقادیری غیر از رضا هم داشته باشیم. این همون میشه ساختار if else. پس بعد از بدنه if که مقدار رضا رو چک میکنه و چه رضا رو برای من نمایش میده، میام و بعد از بریسش اینجا اینتر رو میزنم، else رو میذارم. ببخشید حروف من بزرگ بود. else رو تایپ میکنم، بریس باز و بستش رو هم میذارم و بعد حالا دستور نمایش بعدی کنسول دات رایت لاین یا هر دستور مورد نظر دیگه که خواستی. اینجا کاربر من هر اسم دیگه‌ای که وارد کرد بهش سلام میدم. میذارم هلو یوزر و بعد هم حالا میتونم چند تا نقطه و دابل کوتیشن هم بذارم و حالا روی سیو کلیک میکنم و استارت رو میزنم. حالا اسم دیگه‌ای که وارد کردم اینتر بزنم، میبینی که قسمت else اجرا میشه و هلو یوزر رو برای من نمایش میده.